سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگه در حال تماشای ما هستین قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای تفسیر حکایت چهارم از گلستان سعدی. اگر از دنبال کنندگان ما بوده باشید قطعا در جریان هستید که سه حکایت اول گلستان سعدی رو هم با هم تفسیر کردیم. لینک پلیلیستش رو میذارم این بالا، اگر ندیدید حتما ببینید، جذابه. و اما حکایت چهارم حکایت ویژه و عجیبیه. عجیب از چه جهت؟ از این جهت که سعدی در رابطه با موضوعی در این حکایت صحبت کرده در چند سده قبل که کماکان که داریم با هم صحبت میکنیم هم محل مجادله بین دو علم مدرن روانشناسی و ژنتیک هست. و خب این نشون میده که به صورت سنتی در ادبیات جامعه ما قبلا هم رواج داشته این موضوعات که راجبش بحث کرده. به همین دلیل هم که عرض میکنم محل مجادله است، احتمالاً بسیاری از شما با کلام سعدی در این حکایت هم عقیده هستید و بسیاری دیگر ممکنه هم عقیده نباشید. بنابراین خیلی برام مهمه که حتما نظرتون رو در انتهای این حکایت برای من کامنت بکنید. نه صرفا برای اینکه کامنت گرفته باشم، مهمه برام که بدونم دیدگاه شما که در عالم مدرن زندگی میکنید به این ماجرا چیست. با این توضیح مختصر ورود میکنم به داستان که حکایت چهارم رو از نسخه نفیس و معطری از گلستان سعدی براتون میخونم که یکی از مخاطبین پرمحبت کانال سرکار خانم شقایق منصوریان عزیز به عنوان هدیه برای من فرستادن و من از زاویه نگاه همین دوربین قدردان محبتشون هستم. بریم سراغ حکایت چهارم. سعدی حکایت چهارم از گلستان سعدی رو اینگونه آغاز میکنه: طایفه‌ای دزدان عرب بر سر کوهی نشسته بودند و منفذ کاروان بسته و رعیت بلدان از مکاید ایشان مرعوب و لشکر سلطان مغلوب. میگه یک طایفه‌ای بودن، عرب بودن، دزد هم بودن، سر یک کوهی نشسته بودن، محل سکونتشون اونجا بود و منفذ کاروان بسته، محل تردد کاروان‌هایی که از این کوه رد می‌شدن رو بسته بودن و رعیت بلدان از مکاید ایشان مرعوب بودن. رعیت به کسی گفته میشد که تحت فرمان بردار یک حاکمی بود. خب قاعدتا اون موقع همه مردم عادی رعیت خطاب میشدن چون فرمان بردار از پادشاه بودن. میگه رعیت بلدان جمع بلد هست. بلد به معنای شهر، بلدان یکی از راه‌های جمع بستن بلد هست. راه دیگرش بلاد هست. بلاد هم معنی شهرها میده. میگه این شهروندان شهرهای اطراف، رعیت بلدان، از مکاید ایشان مرعوب بودن. مکاید یعنی حیله ها، حیله‌گری ها و شرارت ها. مرعوب هم یعنی ترسان. میگه این مردم بنده خدا، اهالی این شهر و روستاهای اطراف، از شرارت ها و حیله های اینها ترسان بودن و لشکر سلطان مغلوب بود. یعنی پادشاه هرچی هم میخواست به اینا دسترسی پیدا کنه اینا رو بگیره نمیتونست، دمار روزگارشون دراره. حالا چرا؟ به حکم آنکه ملاذی منی از قله کوهی به دست آورده بودند و ملجأ و مأوای خود کرده. ملاذی منی یعنی که یک ملاذی یعنی پناهگاه، منی هم از مناعت میاد یعنی محکم و استوار. ملاذی منی یعنی یک پناهگاه بلند در ارتفاع در کوه و خیلی قرص و محکم و استواری پیدا کرده بودن. به حکم آن که داشت میگفت لشکر پادشاه نمیتونستن دسترسی پیدا بکنن بهشون، باشون بجنگن و دستگیرشون بکنن. چرا؟ به دلیل اون که یک ملاذی منی از قله کوه به دست آورده بودن. یک پناهگاه محکم و استواری رو سر نوک قله کوه به دست آورده بودن و ملجأ و مأوای خود کرده بودند. ملجأ یعنی پناهگاه، جای پناه. مأوا هم جایی است که آدم پناه میگیره و به آرامش میرسه. پناهگاه عملا. میگه اونجا زندگی میکردن دیگه، دسترسی بهشون سخت. مدبران ممالک آن طرف در دفع مضرت ایشان مشورت کردند که اگر این طایفه هم بر این نسق روزگاری مداومت نمایند مقاومت ممتنع گردد. جذابه. از همینجا شروع میکنه به هشدار دادن. خیلی دقت بکنید. مدبر به کسی میگن که با تدبیر هست، یعنی آینده نگر هست، عاقبت اندیش هست. میگه مدبران ممالک آن طرف، این آدمایی که فرهیخته بودن و یه مقدار عاقبت اندیش و آینده نگر بودن، اینا جمع میشن
و شروع میکنن به مشورت کردن برای دفع مضرت، برای اینکه ضرر رو از اینها دفع بکنن. یه فکری، چاره اندیشی بکنن به حال این وضعیت. زن و بچه‌شون و کاروانشون هر موقع می‌خواست رد بشه اینجا اینا متوقفشون می‌کردن، راهزنی می‌کردن و دزدی می‌کردن دیگه. و به این نتیجه رسیدن که اگر این طایفه هم بر این نسق روزگاری مداومت نمایند، مقاومت ممتنع گردد. به این نتیجه رسیدن که اگر این طایفه سر اون کوه یه مدت زمانی رو بر همین نسق یعنی شیوه و روش، با همین سازوکار یه مدت زمانی رو اونجا زندگی بکنن، مداومت کنن، یعنی دوام داشته باشن، استمرار داشته باشن، همونجا ساکن بشن، مقاومت ممتنع گردد. ممتنع اینجا معنی غیر ممکن هست. میگه دیگه یه مدتی اونجا بمونن دیگه غیر ممکنه بشه اینا رو کاریشون کرد. بالاخره همین شکلی که نمیشینن، سازوکاری میاندیشن، خودشون رو تجهیز میکنن، خودشون رو وفق میدن با شرایط، روز به روز خطرناکتر میشن. همچین پرم بیراه نمیگه دیگه و میترسه ازشون یه طالبانی چیزی در بیاد. الانم که میبینید الان لباسای شیک میپوشن، فکر میکنن دیپلماتن، از همون کوه به همین روش شروع کرده بودن. بگذاریم با چند بیت براتون تبیینش میکنه. میگه درختی که اکنون گرفته است پای، به نیروی مردی برآید ز جای. ورش همچنان روزگاری هلی، به گردونش از بیخ بر نگسلی. سر چشمه شاید گرفتن به بیل، چو پر شد نشاید گذشتن به پیل. میگه اگه یه نهالی رو، یک درختی رو ورداری بیاری همین الان بکاری داخل خاک، خب این نوپای هنوز ریشه ندونده که، به نیروی مردی برآید ز جای. یه نفر همینجوری بیاد بگیردش بکندش از خاک در میاد. ولی ورش همچنان روزگاری هلی، اگه تو همون وضعیت رهاش بکنی یواش یواش ریشه میدونه داخل زمین و به گردونش از بیخ بر نگسلی. اون اونجا بمونه، ریشه بدونه، جایگاه و پایگاه پیدا بکنه، جا پاشو سفت بکنه، نیروی گردون، نیروی کل فلک رو لازم داره. اون رو هم ورداری بیاری نمیتونی از بیخ بکنیش و درش بیاری. حالا اغراقه، ولی میخواد بهتون نشون بده یک پدیده مضری اگه بهش فرصت داده بشه و به نقطه‌ای میرسه که دیگه به این سادگی نمیتونید مرتفعش بکنید. سر چشمه شاید گرفتن به بیل. یه سرچشمه کوچیکی رو پیدا میکنید، ممکنه همون لحظه با بیل یه چند تا خاک روش بریزید، جلوشو بگیرید، دیگه آب ازش بیرون نیاد. چو پر شد نشاید گذشتن به پیل، ولی ولش بکنید، این چشمه همینجوری شروع بکنه، اول یه مسیر آبراه کوچیکی رو جاری میکنه، بعد تمام دور خودش رو یک گودال درست میکنه که پر آب میشه. میگه اون موقع دیگه با فیل هم نمیتونی از این گودال آب رد بشی. بنابراین اینو که میگن جلوی ضرر رو هر جا بگیری منفعته، از همینجا در اومده. سخن بر این مقرر شد که یکی را به تجسس ایشان برگماشتند و فرصت نگه داشتند. ببین نجی رسیدن که ما اینا رو ول بکنیم تو همین شرایط بمونن اونجا، گره کوری درست میشه، یه مسئله بغرنج ایجاد میشه که بعداً نمیتونیم حلش بکنیم. بنابراین یکی رو فرستادن از اینها تجسس و تفحص بکنه. فرستادن ببینن اینا داره چی کار میکنن. اینا عملاً جاسوس فرستادن اونجا و فرصت نگه داشتن و منتظر فرصت مناسب شدند تا وقتی که بر سر قومی رانده بودند و مکان خالی مانده، تنی چند مردان واقع دیده جنگ آزموده را بفرستادند تا در شعب جبل پنهان شدند. اینو وایسادن زمانی که اینها بر سر قومی رانده بودند، زمانی که اینا بلند شده بودند برن برای دزدی سراغ قومی، همه رفته بودند و این مکان و پناهگاهشون خالی مونده بود. یه تنی چند مردان واقع دیده، یه چند نفر مرد با تجربه جنگ آزموده سرد و گرم روزگار چشیده که از شرایط واهمه نداشته باشن و فرستادن رفتن در شعب جبل پنهان شدن. شعب یعنی شیار، شعب جبل، جبل یعنی کوه، شیار کوه، این شیارهایی که در کوه هست، جایی که کوها به هم میرسن. یه چند نفر رفتن اونجا و پنهان شدن. شبانگاه که دزدان باز آمدند، سفر کرده و غارت آورده، سلاح بگشادند و رخت غنیمت بنهادند. نخستین دشمنی که بر سر ایشان تاخت خواب بود. میگه اینا وقتی که از دزدی برگشتن و غارت آورده بودن، یعنی دزدی هاشون رو، غارت هایی که کرده بودن رو آورده بودن، گذاشته بودن، سلاحشون رو باز کردن از کمر و رها کردن، گذاشتن زمین و رخت غنیمت هم بنهادن. هر چی هم که غنیمت برده بودن، وسیله و لباس و هر آنچه که غنیمتی بود، آوردن گذاشتن توی همون پناهگاهشون و نخستین دشمنی که بر سر ایشان تاخت خواب بود. میگه
اولین دشمنی که اون شب به اینها هجوم برد خواب بود. حالا صرفا یه گریزی و یه کنایه‌ای به این هم میزنه که خواب یه وقتایی زیاد از حدش هم میتونه دشمن باشه، چون آدم رو ناآگاه نگه میداره نسبت به مسائل اطرافش. میگه خوابیدن، خسته بودن، از دزدی اومده بودن، خوابیدن. چندان که پاسی از شب درگذشت، قرص خورشید در سیاهی شد، یونس اندر دهان ماهی شد. من بگم و بعد برم جلو. به این نحو خوندم به خاطر اینکه ادامه داره. میگه یه مقدار که از شب گذشت، قرص خورشید در سیاهی شد، یعنی کلا دیگه خورشید غروب کرد و رفت در سیاهی مخفی شد و شب شد، تاریک شد. یونس اندر دهان ماهی شد. یونس میگن یونس، اما درستش هست. اشاره داره به در حقیقت یونس یا یونس یکی از انبیای قوم بنی اسرائیل که این قوم بنی اسرائیل اطاعتش نکردند و دیگه کلافه شد و رفت، بدون اینکه از خدا هم فرمان بگیره رفت و سوار کشتی شد و رفت. این کشتی اسیر طوفان میشه و غرق میشه و حضرت یونس میره و در دهان یک ماهی قرار میگه. یک ماهی او رو میبلعه و در ساحل او رو تحویل ساحل میده. حالا بگذاریم، صرفا داره این رو میگه که موقعیت که مناسب شد، قرص خورشید که در سیاهی شد، قشنگ شب که تاریک شد، یونس در دهان ماهی شد، همه چیز مطابق میل شد. مردان دلاور از کمینگاه به در جستند و دست یکان یکان بر کتف بستند و بامدادان به درگاه ملک حاضر آوردند. این مردان واقع دیده جنگ آزموده که پنهان شده بودن در شیار کوه ها اومدن بیرون، اینا هم خواب در و داغون به در جستند، اومدن بیرون و دست یکی یکشون رو بر کتف بستند، دستشون رو از پشت بستند و بامدادان یعنی سحرگاهان نزدیک صبح که شد به درگاه ملک حاضر آوردن اینا رو تحویل پادشاه دادن. خب قاعدتا چه انتظاری دارید؟ پادشاه باید چه حکمی بهشون بده؟ ملک همه را به کشتن فرمود، گفت همشون رو بکشید. در آن میان جوانی بود میوه عنفوان شبابش نورسیده و سبزه گلستان عذارش نودمیده. میگفت همشون رو بکشید، ولی اون بین یکی از اینها توی اون کاروان یه جوانی بود میوه عنفوان شبابش نورسیده. عنفوان یعنی اولش، عنفوان معنی اوج هم میده. میگه جوانی بود تازه این میوه دوران شبابش یعنی دوران جوانیش، تازه این میوه در اومده بود، خیلی جوان بود و سبزه گلستان عذارش نودمیده. عذار یعنی صورت، این سبزه روی صورت رویدن هم اشاره به این داره که ریش و سیبیل در اون. میگه تازه داشت موهای صورتش بیرون میزد از صورتش، جوان بود، تو سن بلوغ بود. یعنی یکی از وزرا پای تخت ملک را بوسه داد و روی به شفاعت بر زمین نهاد و گفت این پسر از باغ زندگانی بر نخورده و از ریعان جوانی تمتع نیافته. یکی از وزرا که تو محکمه بود پای تخت ملک رو بوسه زد. پای تخت شد، رسم این بود که پای پادشاه رو ممکن بود ببوسن، سجده کنن، پاش رو ببوسن در عرض ارادت و اطاعت و تملق و مجیز و هر چی که اسمشو میذارید. اما حالا به هر حال پادشاه احتمالاً نشسته بوده روی تخت، پاش رو جمع کرده بوده، این پایه تخت رو میبوسه وزیره و روی به شفاعت بر زمین نهاد. اومد، شفاعت یعنی درخواست گذشت، بخشش و عفو کردن. اومد یه درخواست عفو و بخششی از پادشاه کرد به خاطر این جوان و گفت این پسر همچنان از باغ زندگانی بر نخورده. بر یعنی میوه، میگین هنوز تازه اول جوانیش، هنوز میوه از این زندگی نچیده و نخورده و از ریعان جوانی تمتع نیافته. ریعان به معنای اول و تازگی و بهترین هر چیزی است. میگه از ریعان جوانی تمتع نیافته، یعنی از بهترین دوران جوانیش هنوز چیزی بهره‌ای نبرده. تمتع یافتن یعنی بهره بردن، یعنی این هنوز اول جوانیشه، اینو نکش. توقع به کرم و اخلاق خداوندی چنان است که به بخشیدن خون این جوان بر بنده منت نهد. میگه من توقع اینجا اینجوریه که توقع دارم، میگه چشم داشته من، چشم به دست شماست که این رو ببخشی. درخواستم ازت اینه که به کرم، به بخشش و اخلاق خداوندی، چون پادشاه رو خداوند خطاب میکردن دیگه، قبله عالم بهش میگفتن،
توقع میره از اخلاق و کرم و بخشش شما که خون این جوان رو منت سر من بذاری و ازش بگذری. ملک روی از این سخن در هم کشید و موافق رای بلندش نیامد. این پادشاه عصبانی شد، ناراحت شد. روی در هم کشید یعنی اخماشو کرد تو هم و موافق رای بلندش نیامد. این خوشش نیامد از این کلام وزیر و گفت پرتو نیکان نگیرد هر که بنیادش بد است. تربیت نااهل را چون گردکان بر گنبد است. گردکان یعنی گردو، جمع گردوها. یه رو میکنه به وزیرش میگه ببین کسی که ذاتش خرابه هر کاریش هم که بکنی ذاتش خرابه، نمیتونی کاریش بکنی، نمیتونی درستش بکنی. اینجوری نیست که الان مثلا جوون بعدن بزرگ بشه درست میشه، هنوز چون هیچی ندیده تجربه‌ای نداره داره دزدی میکنه، این ذاتش خراب. و بهش میگه تربیت کردن یه همچین کسی که بنیانش و شالوده و بنمایش خرابه مثل این میمونه که گردو رو بذاری رو گنبد. نمیدونم دقت کردن گنبد اینجوری طوق داره، نوکش تیزه دیگه، شیب داره. میگه تربیت یکی ذاتش خرابه بخوای تلاش بکنی زور بزنی تربیتش بکنی مثل این میمونه که گردو یه چیز گردی رو برداری بذاری نوک گنبد، بعد انتظار داشته باشی وایسه. اون شیب داره دیگه، هر کاریش هم بکنی وای نمیسته که، میفته. میگه نسل فساد اینان منقطع کردن اولاتر است و بیخ و تبار ایشان برآوردن. این نگاهی میکنه به وزیره میگه که ببین من میدونم تو الان دلت سوخته برای این، الان فکر کنی جوون الان بزرگ شه قراره عوض بشه، اتفاق ویژه‌ای بیفته، ولی اینا نسلا در نسل دارن فساد پرورش میدن، مار تو آستین دارن پرورش میدن. بچه‌هاشون هم چیزی بهتر از خودشون نخواهد شد، با این مسلک و مکتب بزرگ شدن. بنابراین نسل فساد اینان رو باید منقطع کرد. منقطع کردن این قطع کردن، کات کردن. مثلا کلا باید مقطوع النسل، یعنی نسل ادامه پیدا نکنه، زاد و ولد نکنن. این اولاتر است، این واجبتره. این مقطوع النسل کردن اینا واجبتر از دلسوزی و محبت توه. و بیخ و تبار ایشان برآوردن. کلا اصلا از بیخ و تبار، از ریشه و نژاد اینا رو مقطوع النسل کنیم بهتره. چرا؟ که آتش وانشاندن و اخگر گذاشتن و افعی کشتن و بچه نگه داشتن کار خردمندان نیست. بهش میگه ببین اخگر رو بذارید براتون توضیح بدم، نمیدونم دقت کردید یا نه، ممکنه با زغال یه آتشی رو روشن بکنید شعله ور میشه، بعد از مدتی ممکنه دست بهش نزنید، بادش نزنید، این شعله بیفته، یعنی عملا آتش خاموش شه، ولی اون زغال ها گداخته و نیم سوخته همون زیر هنوز منتظر باشن. به اون زغال ها میگن اخگر. میگه آتش وانشاندن و اخگر گذاشتن، میگه این که آتیش رو خاموش بکنی، ولی چیزی که اون آتیش رو به وجود آورده و احتمال این رو داره که مجددا مشتعل شه و بالا بگیره، شعله بگیره، زغال رو آتیش رو خاموش کنی، زغالش رو زنده نگه داری، مشتعل نگه داری، و افعی کشتن و بچه نگه داشتن کار خردمندان نیست. و اینکه یک مار افعی رو بکشی ولی بچه‌ش رو زنده نگه داری، به این دیدگاه که خب این بچه حتما این دیگه افعی نمیشه، این مثل مادرش یا پدرش سمی و خطرناک نمیشه، این کار خردمندان نیست، این کار غلطه. دو بیت دیگه هم میگه ابر اگر آب زندگی بارد هرگز از شاخ بید بر نخوری، با فرومایه روزگار مبر که از نی بوریا شکر نخوری. میگه این ابر و این آب بارونی که میباره که خب از لطافتش همه بهره میبرن، شکی در لطافت این آب بارون نیست، ولی هرگز از شاخ بید بر نخوری. بر یعنی میورز کردم. میگه این بارون میباره پای همه درخت و گیاهان، درسته لطافت داره، باعث رویش میشه، ولی با اینکه این آب باران میره به فلان درخت آب میده و اون درخت میوه میده، اگر اون درخت ذاتاً درخت برده و میوه دهی نباشه که نمیتونی ازش میوه بخوری. مثل درخت بید، آره آب میریزه پاش، آب بارون هم میره پاش و این تناور میشه و بلند هم میشه، ولی میوه نمیده ها، چون ذاتاً اصلا اهل میوه دادن نیست. میگه اینا هم قضیهشون همینه ها، با فرومایه روزگار مبر. فرومایه یعنی آدم پست، آدم دون، آدم کمشن، که از نی بوریا شکر نخوری. ما این نی داریم، نی شکر که داخل شیرینه. نی بوریا همون نی هایی هست که باهاش حسیر درست میکنن، بغل هم میزنن، خشکه. میگه
با فرومایه و با آدم پست اگر گذران امور بکنی، فکر نکن آخر کار شیرینی نصیبت میشه ها. از این نی نمیتونی شکر بخوری. ته ماجرا جذاب نخواهد شد اینجوری ها. وزیر این سخن بشنید. وایساد گوش داد پادشاه چی میگه. طوعا و کرهن بپسندید و بر حسن رای ملک آفرین خواند و گفت. میگه طوعا و کرهن بپسندید. طوعا یعنی بر حسب اطاعت، کرهن یعنی با کراهت، یعنی با نارضایتی، همچنین رضایت خاطر نداشت. بپسندید. خب چاره نداره که پادشاه داره با وزیرش صحبت میکنه، چیکار کنه؟ نپسنده. با اینکه از درون کراهت داشت، یعنی منطقی براش نبود این رأی پادشاه، نشون داد به خاطر اینکه مطیع باشه که حرف پادشاه رو پسندیده. یعنی اومد خرد ورزی بکنه و بر حسن رای ملک آفرین هم خواند. یعنی بر اندیشه خردمندانه پادشاه یه آفرین هم به او گفت و در ادامه به پادشاه گفت آنچه خداوند دام ملکه فرمود عین مصلحت است و حقیقت، که اگر در سلک صحبت آن بدان منتظم ماندی طبیعت ایشان گرفتی. رو میکنه پادشاه و میگه آنچه خداوندگار پادشاه رو میگه. دام ملکه هم یعنی پاینده باد پادشاهیش. یه دعاییه که در ادامه نام پادشاه میآورن. دام ملکه، ان شاءالله که پادشاهیت همینجوری پاینده باشه ادامه بدی. یه اون چیزی که شما پادشاه فرمود عین مصلحت است. عین مصلحت اندیشی و عاقبت اندیشی شما داری درست میگی. و حقیقت است که اگر در سلک صحبت آن بدان منتظم ماندی طبیعت ایشان گرفتی. میگه شما درست میگی پادشاه. حقیقتیه که اگر در سلک صحبت یعنی هم نشینی اینجور آدم ها، یعنی اگر معاشرت داشته باشی با این آدم ها و بدان منتظم ماندی، یعنی با اینها رشد کرد. منتظم ماندن یعنی نظم یافتن و نظم گرفتن. رو میکنه پادشاه میگه درست داری میگه. اگه در کنار این مدل آدم ها زندگی بکنه آدم و از اینها نظم بگیره و نظام پیدا بکنه و در کنار اینها بزرگ بشه، طبیعت ایشان گرفتی. خوی آدم شبیه خوی اینها میشه. اما بنده امیدوار است که به عشرت صالحان تربیت پذیرد و خوی خردمندان گیرد، که هنوز طفل است و سیرت بغی و عناد این گروه در نهاد او متمکن نشده. برای اینکه حرف پادشاه رو رد نکنه اول رو تایید میکنه، میگه درست میگی، اینا پدر مادرشون همه همین شکلی بودن، همه دوز بودن، تو درست میگی. منم قبول دارم که اگه کنار اینا بزرگ شه قطعا خوی و ذات اینها در اون نهادی نمیشه. ولی من امیدوارم که به عشرت صالحان تربیت پذیرد. ولی من امیدوار هستم که اگه اینا رو که داری میکشی، این یه جوان رو نگه داری، چند نفر انسان صالح بیاری این رو تربیت بکنه، کنار ما تربیت بشه و بزرگ بشه و خوی خردمندان گیرد و با خردمندان هم نشین بشه، این درست میشه. چرا؟ که هنوز طفل است و سیرت بغی و عناد این گروه در نهاد او متمکن نشده. بغی یعنی سرکشی کردن، ستیزه جویی کردن. عناد هم یعنی همین، ستیزه کردن و مجادله کردن. میگه هنوز این بچه است، هنوز ذات سرکشی و ستیزه جویی کردن این افرادی که باشون بزرگ شده در نهاد او متمکن نشده. متمکن یعنی جاگیر نشده، هنوز نهادینه نشده درون این بچه، تازه طفل هنوز. یعنی درست نیست به خاطر این مسئله این ممکنه درست تربیتش بکنیم درست شه. و در حدیث است ما من مولودن الا وقد یولد علی فطرته فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه. برمیگرده وزیر به پادشاه، میگه یکی از احادیث پیامبران رو نقل میکنه، میگه ببین درسته هیچ کدوم از کودکان و فرزندان از ابتدا یهودی و نصرانی و آتش پرست به دنیا نمیان. میگه که تمام این کودکان یکتاپرست به دنیا میان، اما یواش یواش تربیت پدران و مادرانشونه که از اینها یهودی درست میکنه، نصرانی، مسیحی درست میکنه یا زرتشتی. و در ادامه 2 بیت شعر میگه با بدان یار گشت همسر لوط، خاندان نبوتش گم شد. سگ اصحاب کهف روزی چند پی نیکان گرفت و مردم شد.
اشاره میکنه به 2 قوم. حالا من ورود نمیکنم جزئی به هر کدومش، پست خیلی طولانی میشه، اگر دلتون میخواست راجبش میتونید سرچ بکنید بخونید. با بدان یار گشت همسر لوط. میگه همسر لوط، حضرت لوط از قوم لوط که همه هم جنسگرا بودن در اون زمان، میگه همسر اینها با اینها یار گشت، خاندان نبوتش گم شد. یعنی سایه پیامبری و نبوت از کل این خاندان رفت، یه نفرشون که با اینها هم نشینی کرد. ولی از اون طرف یعنی داره این رو میگه آره میپذیرم این تربیت ممکنه همچین تأثیری بذاره، یه نفر پیوست به اینها کل نبوت از خاندانشون گم شد، این پیامبری دیگه از داخل اون خاندان نیومد. ولی سگ اصحاب کهف روزی چند پی نیکان گرفت و مردم شد. به این اشاره میکنه که اصحاب کهف که از ظلم و ستم فرار کرده بودن رفته بودن، یه سگی هم دنبال اینا راه میفته و میره و مدتی که کنار اینها میمونه خوی انسانی میگیره و بالا در داستانها نقل شده که او هم رفته و در بهشت هست به شکل یک میشی. حالا بگذاریم. این تناقض رو بیان میکنه، میگه یعنی من قبول دارم که این اتفاق میفته، ولی من وزیر معتقدم تربیت تأثیر گذاره روی این بگفت و طایفه ای از ندمای ملک با وی به شفاعت یار شدند تا ملک از سر خون او درگذشت. میگه اینو که گفت، این ندما جمع ندیمه ها هست، همدم های پادشاه. میگه اینا همه جمع شدن کنار این وزیر، با همدیگه به شفاعت برخواستن، با همدیگه اصرار کردن به پادشاه که از سر خون این جوان بگذر، تا ملک از سر خون اون درگذشت. پادشاه راضی شد، دید الله همین اصرار میکنن، گفت باش، ولی و گفت بخشیدم اگرچه مصلحت ندیدم. میگه من بخشیدم، به من الان پیله کردید به خاطر شما، باش چشم، ولی مصلحت رو در این حقیقتا نمیبینم. اینجاست که همونطور که اول پست عرض کردم بین 2 علم مدرن منازعه و مجادله رخ میده، بین علم ژنتیک و علم روانشناسی. این که سعدی اینجا بیانش کرده نشون میده همون زمان هم که حتی این علم‌ها پایه مدرن پیدا نکرده بودن، اما بر اساس تربیت اجتماعی سنتی این بیانات بین مردم میچرخیده و خب حتما مخالف و موافقانی داشته. همونطور که عرض کردم بسیاری از شما الان با این کلام موافقید، بسیاری مخالف. یعنی اگر شما در این موضع قرار بگیرید، روانشناس میگه تربیت مؤثره، یعنی اجتماعی که یک شخص درش تربیت پیدا میکنه مؤثره. حالا این طفل ما الان جداش میکنیم میبریم و تربیت مناسبی به این میدیم و این قطعا آدم صالحی در میاد، عذاب در میاد، قطعا که یعنی احتمالش آدم صالحتری عذاب در میاد، نتیجه چیز بهتری خواهد شد. علم ژنتیک این رو نمیگه، نفی نمیکنه که تربیت مهمه، اما ژن رو برتر میدونه و معتقد همونقدر که ممکنه رنگ چشم فرزند بره به رنگ چشم پدرش، خلق و خوش هم همینطور. و خب هر کدوم اینها برای خودشون مقاله های مفصلی در این رابطه دارن. یعنی مقالاتی هست که اثبات میکنه یک فرزند اگر از یک پدر یا مادر یا پدر و مادر معتاد متولد بشه، اصلا در همون بدو تولد این پدر و مادر هم بذارنش تو خیابون و اصلا بدون اینکه متوجه بشه توسط پدر و مادر دیگری در یک فرهنگ دیگری بزرگ شه، تحقیقات ژنتیک نشون میده که احتمال اینکه او هم در دام اعتیاد بیفته بسیار بیشتره تا شخصی که در خانواده‌ای متولد شده که پدر و مادرش اعتیاد نداشتن. یعنی این موضوع و این پتانسیل در دی ان ای اون نهفته میشه. مخلص کلام، سعدی میخواد اینجا به شما بگه دی ان ای غالب بر تربیته. قبلا این رو صحبت کرده بود در مورد 2 نژاد مختلف. خاطرتون اگه باشه توی حکایت قبلی میگفتن شنیدی که لاغری دانا گفت باری به ابلهی فربه. اونو شنیدی که یک لاغر خردمندی به یک خنگ ابله چاقی گفت اسب تازی وگر ضعیف بود همچنان از طویله‌ای خربه. برگشت بهش گفت اسب تازی، اسب عربی ممکنه در جسته کوچکتر از بقیه اسب‌ها باشه، قوای جسمانیش کمتر باشه، اصلا وگر ضعیف بود، اصلا اگر یک اسب عربی ضعیف و پیر و فرتوت هم باشه همچنان از طویله‌ای خربه. تو همین وضعیت هم از یه طویله خر بهتره، چون ذات او برتره.
اونجا داشت میگفت اگر ذات یک چیزی، ذات یک ماهیتی برتر از ذات ماهیت دیگری باشه، شما نمیتونید در قالب قیاس ظاهری بیاریدش. اما خب اونجا داشت در رابطه با نژاد دو تا حیوان مختلف صحبت میکرد. اینجا اینجوری نیست. اینجا داره میگه حتی اگر ذات اینها و دی ان ایشون خراب شده باشه، دیگه تمامه، دیگه این نسل رو باید مقطوعش کرد. حالا منظورش این نیست که صرفاً اینقدر خشن بخواد ترویج کشت و کشتار بکنه. قطعا سعدی استاد سخن بوده، انسان حکیمی بوده، داره در رابطه با تربیت و روابط اجتماعی روزمره‌مون میگه. اینجوری نیست. تو اگه یه نفر تو اطرافیانت باشن که این ذاتش خرابه، فکر نکن سعی بکنی روی این کار بکنی این قرار ذاتش درست شه. این مدلی هست، ممکنه این آتیشش دامن تو هم بگیره. گفت بخشیدم اگرچه مصلحت ندیدم. پادشاه گفت من میگذرم از خونش، ولی کار درستی نیست. و 2 بیت شعر میگه: دانی که چه گفت زال با رستم گرد، دشمن نتوان حقیر و بیچاره شمرد. دیدیم بسی که آب سرچشمه خورد، چون بیشتر آمد شتر و بار ببرد. اینجا پادشاه هم با 2 بیت شعر پاسخون 2 بیت شعر وزیر رو میده. میگه اشاره میکنه به شاهنامه. رستم گرد، رستم رو که خب دیگه همتون قطعا در جریانش هستید، تو شاهنامه هم بهش خواهم پرداخت. میگه میدونی که زال پدر رستم به این رستم پهلوان چه گفت؟ رستمی که اون همه یال و کوپال داشت و قدرت داشت، گرد هم جنگاور بود، کنداور بود. برگشت بهش گفت دشمن نتوان حقیر و بیچاره شمرد. پدر رستم به رستم گفت درسته تو ابهت داری، زور بازو داری، ولی دشمنت هر چقدر کوچک و خار به نظر میرسید، تو حقیر و بیچاره این رو به حساب نیار، به ظاهرش قضاوت نکن. دیدیم بسی که آب سرچشمه خورد، چون بیشتر آمد شتر رو بار ببرد. یار سر چشمه ممکنه یه آب قلیلی از سرچشمه شروع به جوشیدن بکنه و بیاد بیرون، ولی بیای پایین چشمه که این آب جمع میشه، اون آب چون بیشتر آمد شتر رو با بارش میبره. به این سادگی نگاه نکن. فل جمله پسر را به ناز و نعمت برآوردن گرفت و استاد ادیب به تربیت او نصب کرد، تا حسن خطاب و رد جوابش در آموخت. میگه وزیر که دید دیگه پادشاه رضایت داد، این پسر رو برد با ناز و نعمت بزرگش کرد و استاد ادیب به تربیت او نصب کرد. یعنی یک استادی که ادب آموز بود. ادیب یعنی ادب آموز. اینو گماشت که به این همه چیز رو یاد بده و او رو تربیت بکن. تا حسن خطاب یعنی حسن خطابه، به زیبایی سخن گفتن، و رد جوابش در آموخت. رد جواب یعنی طریقه پاسخ دادن. یعنی هم بهش یاد داد که چگونه شیوا و جذاب و گیرا و قرا صحبت بکنه. حسن خطابه، فن خطابه بهش یاد داد و هم رد جوابش در آموخت. هم بهش یاد داد که طریقه پاسخ دادن چی، یعنی عملاً ادبش کرد. و سایر آداب خدمت ملوکش تعلیم کرد، چنان که در نظر بزرگان پسند آمد. یه بقیه آداب به معاشرتی که نیاز داره برای اینکه به پادشاهش خدمت بکنه، همه رو به او آموزش داد. عملاً یه بچه با ادبی درست کرد و تعلیم کرد، طوری که هر کدوم از بزرگان دربار می‌دیدن میپسندیدن این بچه رو، تایید می‌کردن که آره درست. باری وزیر از شمایل او در حضرت سلطان شمعی گفت که تربیت عاقلان در او اثر کرده و جهل قدیم از جبلت او به در برد. یه باری پس از چندی وزیر از شمایل جمع شمیل است، یعنی خوبی ها، نیکی ها. میگه وزیر نشست پیش پادشاه و شمعی یعنی اندکی، کمی از خوبی های این بچه‌ای که انقدر خوب تربیتش کرده برای پادشاه بیان کرد و گفت که تربیت عاقلان در او اثر کرده. بهش گفت این که تعدادی خردمند و عاقل و ادیب او رو تربیت کردن، اثر کرده در او. ببین بچه چی شد، بچه با ادب بار اومده و هر کدوم از این بزرگان هم که میبینن در دربار میپسندن روش رفتار او رو. و جهل قدیم از جبلت او به در برده. جبلت یعنی سرشت، طبیعت، در یک کلمه ذات، همون دی ان ای. میگه این تربیتی که عاقلان کردند او رو، این جهل قدیم که با خانواده‌اش بلند میشد میرفت دزدی رو کلاً از ذات او بیرون برده، از جبلت او به در کرد. جذاب میشه. ملک را از این سخن تبسم آمد و گفت عاقبت گرگی زاده گرگ شود.
گرچه با آدمی بزرگ شود. ملک پادشاه نگاه عاقل در صفی به وزیرش کرد، به زبان امروزی بهش گفت قربونت برم ول معطلی، سر کاری. عاقبت گرگی زاده گرگ شود. این همونه که دارم عرض میکنم، میگه ذات و سرشت، امروزی بگم DNA، زورش به تربیت میچربه. مد نظر سعدی اینه. میگه نمیتونی انتظار داشته باشی که یه گرگی چیزی که میزاد گرگی نشه. یه گرگ زایمان که میکنه گرگ میشه، حتی اگر با آدمی بزرگ شود. اگه بغل آدم هم بذاری بزرگ شه، نتیجهش بازم گرگه. سالی 2 بر این برآمد. یه 2 سال گذشت از این حادثه، از این مکالمه وزیر با پادشاه. طایفه اوباش محلت در او پیوستند و عهد مرافقت بستند. عهد مرافقت یعنی پیمان دوستی با هم دیگه. طایفه اوباش محل هم که این لاتولوتای محل، میگه لاتولوتای محل بعد 2 سال یواش یواش پیوستند به همین پسری که وزیر بزرگش کرده بود و باهاش هم عهد رفاقت هم بستند، با هم حسابی رفیق شدند تا به وقت فرصت وزیر و هر 2 پسرانش را بکشت و نعمتی بی قیاس برداشت و به مغاره دزدان به جای پدر بنشست و عاصی شد. حدس پادشاه درست بود. میگه با این لاتولوتا که همدست شد که هیچی، وایساد فرصت مناسب که پیش اومد، هم وزیری که او رو بزرگ کرده بود و هم 2 تا پسران اون وزیر رو کشت و نعمتی بی قیاس برداشت. دار و ندار وزیر و فرزندانش رو هم برداشت بود و به مغاره دزدان به جای پدر بنشست. مغاره یعنی غار. این رفت تو کوه، همون جایی که پدرانشون بودن. از اول اونجا منفذ کاروان رو میبستن، راه کاروان رو میبستن، دزدی میکردن. میره همونجا در مغاره پدر، در غار پدرانش، همونجا میشینه و عاصی میشه. عاصی یعنی عصیانگر میشه، نافرمان میشه، عصیان میکنه، شورش میکنه. ملک دست تحیر به دندان گزیدن گرفت و گفت، میگه پادشاه با اینکه میدونست باز هم متحیر شد از این مسئله، ناراحت شد. با تحیر دست گزیدن یعنی افسوس خوردن. دیدید وقتی که ناراحت میشید دست رو در دهان میبرید و انگشتتون رو میگزید، گاز میگیرید. میگه این اتفاق افتاد و گفت شمشیر نیک از آهن بد چون کند کسی، ناکس به تربیت نشود ای حکیم کس. باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، در باغ لاله روید و در شوره بوم خس. میگه تو نمیتونی از آهن بد شمشیر خوب درست کنی. خیلی جذابه ها. میگه این ذاتش خوب نیست، نمیتونی از این آهن یه شمشیر درست درمون درست کنی، مقاوم نیست. ناکس به تربیت نشود ای حکیم کس. این صاف همون مجادله‌ای که عرض کردم خدمتتون. میگه کسی که از اساس ناکسه، بی شخصیت، ذاتش خرابه، به تربیت نشود ای حکیم کس. با تربیت کس نمیشه، با تربیت درست حسابی و آدم با شخصیتی نمیشه. باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، بارون رو کسی که به لطافت طبع بارون که شک نداره که لطیفه، نعمته، میاد. در باغ لاله روید و در شوره بوم خس. مگه همین بارون با لطافت بباره در باغ، خب لاله رویش پیدا میکنه و رشد میکنه. اما در شوره بوم، در شوره‌زار بباره، اتفاقی حاصل نمیشه. خس رشد میکنه، خس و خاشاک، خار. زمین شوره سنبل بر نیارد، در او تخم و عمل ضایع مگردان. نکویی با بدان کردن چنان است، که بد کردن به جای نیک مردان. و با همین کلام پرنفوذ حکایت رو تمام میکنه. میگه شوره‌زار رو تو نمیتونی به زور توش سنبل بار بیاری. ذاتش این نیست که ازش گل رویش بکنه. در او تخم و عمل ضایع مگردان. تخم و عمل یعنی بذر و کار و کوشش، تلاش. میگه الکی وقت تو تلف نکن. نه بذر سنبل رو در شوره‌زار بکار، و یا اگر این بذر رو کاشتی خودتو ضایع نکن، وقت رو تلف نکن، تلاش و کوشش نکن که این از تو شوره‌زار یه گل در بیاری. نمیشه، ذاتش این نیست. نکویی با بدان کردن چنان است، که بد کردن به جای نیک مردان. میگه اگه با یکی که ذاتش خرابه نیکویی بکنی،
عین این میمونه که با یک نیک مرد که ذاتش خوبه بدی بکنی. همینقدر غیر منطقیه. حکایت تموم شد. درخواستی که در ابتدای پست کردم رو مجددا تکرار میکنم. اینقدر موضوع مهمه که ترجیح میدم نظر تک به تکتون رو بدونم. برام حتما نظرتون رو در این رابطه کامنت کنید. ذات و دی ان ای مهمتره یا تربیت؟ از نظر شما. نظراتتون رو تک به تک خودم شخصا میخونم چون برام مهمه. تو پست بعدی ببینمتون. به سلامت.